آدم همه دم خانه و درگوید، فرزند و زن و یار و برادر گوید. چون نان به لبش رسید اگر بی پرواست، چون جان به لبش رسید مادر گوید. هر دعای مادرانی دل کباب، در حقی فرزند باشد مستجاب. در حدیثی مصطفی دیدم نوشت، در قدوم مادران باشد بهشت. بود بدبخت آن که آزارت پدر، یا که با مادر سخن گوید به قهر. در جهان البته او رسوا شود، هفت دری دوزخ بر اویش وا شود. عروسیای هر دو عالم شد یقین، هر کی با مادر پدر ورزید کین. توبه اش نبود قبولی کردگار، عاقبت شد دشمنی پروردگار. هر آن کس قدر مادر را نداند، همه دنیا به او لعنت بخواند. چو شیرین است و مادر بهر فرزند، کسی مادر ندارد او بداند. بران موی سفیدی تو بمیرم، دعایم ده دعایت را بگیرم. خدا گویم نمیرم در غریبی، که من بالای دستانی تو میرم. زر بیابی ولی زرگر نیابی، امیدی رفته را دیگر نیابی. غنیمت دان هر یک حرف مادر، پس از مادر دیگر مادر نیابی. همین امروز می باید رسیدن به قدری مادری غم پروری خود، که تا جامی پشیمانی ننوشی. ز بعدی درگذشتی مادری خود. مده در زندگی آزاری مادر، که بودی و بگردی زاری مادر. بجا آری اگر تو خدمتش را، ببینی تا ابد آثاری مادر.